سلام. خب بچه‌ها همونجوری که میبینین کوروش حالش خوب نیست یا سنگ کلیه یه سنگ کلیه نتوان جلوی کار من را گرفت. چرا؟ به خاطر اینکه داشتیم ولاگ ضبط می‌کردیم، بعد وسط ولاگ دیدیم که نمیتونیم اینجوری ولاگ بگیریم چون کوروش نمیتونه سر پا وایسه. فکر نکنین نشونه الان من ضعفه. من جلو دوربین نمیرم. دوربین به دنبال من میآید. واسه همین تصمیم گرفتیم که امروز کوروش یه کوچولو استراحت کنه. تستای آنلاین بزنیم با هم دیگه تا حالش بهتر شه. من با خرس در امیده شدم که این شکلی شدم. خلاصه چون کوروش نمیتونه بشینه و نمیتونه سر پا وایسه و تقریبا هیچ کاری نمیتونه بکنه با سنگ کلیه‌اش، برای اینکه حوصله‌اش سر نره امروز تصمیم گرفتیم که تست 16 شخصیت MBTI رو که منم چند وقت پیش انجامش داده بودم، همتون خیلی دوست داشتین، کوروش انجام بده. بریم. اسم سایتش هست 16personalities.com، توی دیسکریپشن هم میذارم. خب من چیزی برات میگم، بعد بگی که چقدر باش موافقی، خیلی موافقی یا خیلی مخالفی. اگه دردت میاد میتونی با صورتت اینجوری بهم بفهمی. باشه برو. تو از فعالیت اجتماعی با یه عالمه آدم خوشت میاد؟ چند تا آدم؟ کلی آدم. بیشتر از 5 تا آدم. مثال بزن. دور همی دوست داری؟ دور همی دوست دارم، مهمونی بدم میاد. این چی میشه؟ خیلی ناز داری، من نمیتونم این تست یعنی چی؟ 6 نفر خوبه؟ 7 نفر نه. میذارم که خیلی دوست داری. بیشتر وقت تو مشغول ایده پردازی به چیزایی هستی که خیلی غیر واقعی ان ولی خیلی باحالن، نه مثل کوروشتوپیات که همینجوری از خودت درآوردی یه شباره. من میذارم خیلی زیاد. نکن. کوروشتوپیا خیال پردازی نیست. ولی خیلی وقتا میشه مثلا 2 ساعت میگذره من نشستم دارم الکی به چیزایی که واقعا وجود ندارن فکر میکنم. مثلا 10 تا ماشین دارم. آدما خیلی به ندرت میتونن باعث ناراحتی شن. آدما یعنی راحت نمیتونن ناراحتت کنن. چی میگم؟ من دیگه مسکن نمیدم. چی میگی؟ کم چیه؟ کم ناراحت میشن. آدما خیلی راحت میتونن منو ناراحت کنن. من نمیدونم چرا یه ذره مثل تو نیستم. من ناراحت میشم ولی نمیدونم به دل نمیگیرم حرف. یعنی من ناراحت میشم بعد مثلا این سناریو واقعا یه مثلا 17-18 سال یادم میمونه. نه من اصلا تو کینه‌ای از بس. مثل شتر. شنیدی؟ شتر میگن کینه‌ایه. یا نهنگ بود؟ شتر کوهان داره. یه مثال واسه بزن ببینم مثلا به دل میگیرم. مثلا اصغر فرهادی میاد بهت میگه که مثلا بالا چشت ابروه ولی یه جوری زننده اصلا ناراحتم نمیکنه. نه اصلا. خب پس به سختی ناراحت میشه. نه خب همه که نباید با هم حال کنن که دیگه بالاخره یه سریا باید برن زندان بکنشون حبس اول تو کوروشتوپیا. تو اکثرا وای میسی که بقیه آدما یه مکالمه رو شروع کنن بعد تو ادامهش بدی؟ تو اکثرا وای میسی که بقیه آدما یه مکالمه رو شروع کنن بعد ادامهش بدی؟ یعنی چی اصلا؟ تو اکثرا وای میسی یعنی چی وای میسم جلو طرف اینجوری مکالمه شروع کنه؟ یعنی چی؟ کی این کارو میکنه؟ یعنی خودت شروع میکنی یا وای میسی اون یکی شروع کنه؟ ترجیحت اینه که اون یکی شروع کنه یا خودت شروع میکنی؟ یعنی مثلا یکی رو میبینم بعد وای میسم نگاش میکنم تا اون یه حرفی بزنه. نه کی این کارو میکنه؟ من این کارو میکنم. یعنی چی؟ نه من این کارو جایی که بتونم با طرف حرف نمیزنم تا وقتی که خودش چیزی بگه. تو خلی چون میگه یعنی چی آدم معذب‌تر میشه که نه من همیشه اول حرف میزنم. اصلا برات مهم نیست که یه فرست ایمپرشن خوب روی آدما بذاری. اصلا برات مهم نیست که یارو چی فکر میکنه راجع به دفعه اول. برات مهمه یا واسه فکر کنم. خوابیدی؟ نه وایسا یه پیام بازرگانی رها کنید بچه تا گروه. از چه آدمی هستی؟ نمیخوام بزن یکی مونده با آخری. بعضی وقتا اصلا مهم نیست. خب بستگی به طرف داره. خیلی بستگی به طرف مقابل دوستان یهو روشن میشی ولی اکثرا زیاد بستگی به طرف داره. فهمیدی؟ چه مدلی باشه برات مهمه. داف خیلی برات سخته که تمام آخر هفته رو تنها بمونی خونه و اینا. یعنی منظورش اینه که تنهایی آخر هفته مثلا خودت باشی مثلا سر میره یا دوست داری؟ نه دوست دارم تنها باشم. خیلی احساساتی با آدمایی که برات مهمن. خیلی برات میدونی در مقابل آدمایی که برات مهمن خیلی احساساتی و خب هنوز که هنوزه مثلا به اشتباهی که خیلی وقت پیش معلومه همش دائم. چی تو دیروز یادت بچه‌ها کوروش حافظش
مثلا قد ماهیه تقریبا. به اشتباهی که مثلا یکم پیش کردم میشه نمیشه کمتر از خیلی ماهی قدیمی. مثلا ریست میشه هر 3-4 ساعت یه بار کوروش و یادش میره که قبل از اون چه اتفاقی بهتر همینم که تو کینه ای نیستم. من مثلا هنوز یادمه که 4 دبستان برای جاده تشدید گذاشتم واسه همین دیکته 19.5 شدم به جای 20. وقتی فکر کنم برای بقیه مثلا وقتی هم که اشتباهی نوبه که کم تو 6 گرفتم ماه یادمه. قبل کردم و همه یادم توی پارتیا و مهمونیا تو دور از اکشنی، تو به دور از اکشنی، تو خود اکشنی. اکشن من همه میان دنبال من که اکشن ببینن. سختته با آدمایی که احساساتی ارتباط برقرار کنی، آدمایی که اجازه میدن احساساتشون تو زندگی چیزشون کنه، هدایتشون کنه. سختته با آدمای احساساتی خیلی که با احساساتشون پیش میرن ارتباط برقرار کنی. بستگی داره خیلی. مثل من با هیچ کسی سخت ارتباط برقرار نمیکنم. من مثل آهن ربام، بقیه هم مثل فلز، مثل جاز میشن. وقتی یه اکیپی باشه پر از آدمایی که نمیشناسی یهو میپری وسطشون حرف بزنی باشون. 100%. قشنگ برعکس من. 100% یعنی من امکان نداره برم توی اکیپ آدمی که نمیشناسم. مثلا دوست دارم آدمای جدید پیدا کنم باشون من حرف بزنم. برعکس. وقتی میخوابی خوابای خیلی عجق بجق میبینی. یه خواب تصویری بود که زیاد میدیدم، گیاها هستن تو خونه مردم میذارن تیزه مثل این نه سبز مثل هنیده تیزه. خواب میرم دنبالمه. چرا میخندی؟ میاد دنبالم. بعد مثلا دارم دستش در میرم، بعد میرم تو آسانسور درم میذارم. ولی اونم میزنه با نه بعد میرم پایین میرم تو آسانسور با هم گله. بعد تیزه. زیاد میبینم این خوابو. یعنی چی؟ خب پس خیلی خوابای عجیب غریب میبینی اینجا زدم. خب به نظر تو اوکی که بپری وسط راه بقیه جلوی پیشرفتشون رو بگیری؟ چی کار روانی عقده‌ای مریض. کی این کارو میگه؟ آره نه معلوم که نه. تو خیلی روی اهدافت متمرکزی و کمتر چیز میشی، حواست به اصلا اینجوری نیستم. خیلی حواست پرت. خیلی حواسم پرت. من اصلا تو لحظه 10 تا هدف مختلف دارم. هی عوض میشه. معمولا علاقت رو به بحثی از دست میدی زمانی که بحث فلسفی میشه؟ نه اصلا دوست دارم دوست داری؟ بحث فلسفی دوست دارم. ندارم. چی میگی مثلا تو بحث فلسفی؟ در زندگی، عشق، زندگی، آدم فضایی. بیشتر جذب میشی به جاهای شلوغ تا جاهای آروم؟ نه بیشتر جای آروم. تمام تا الان داشتی میگفتی چه ربطی داره؟ من میرم تو جمع، من میپرم وسط، من هم الان این سوالا رو اگر یک جمعی باشه، اگر دو شخصیتی در میاره. اگر یه جمعی باشه خب تو اون جمع آره اوکی ام، ولی ترجیح میدم که گفتم بهت اگر قرار جمعی باشم دوست دارم جمع مثلا 3-4 نفر باشیم. زمانی که میخوای تصمیمای مهم بگیری بیشتر دلت گوش میدی یا به سرت؟ سرم. بهت گفتم این به نظر من لوزترین سوال دنیا. نه آخه به دلم خیلی وقتا تصمیم چون گرفتم. که جفتشون یه چیزن. بیشتر روی واقعیت زمان حال تمرکز میکنی یا روی احتمالات آینده؟ احتمالات آینده. یکی از اولین چیزیه که من چیزایی که من اذیت میکنه اینی که تو حال نیستم. منم همینجوریم. من اصلا تو حال نیستم. خیلی اتفاق بدیه. من بیشتر حتی به گذشتم فکر میکنم. مثلا وقتی دارم بیشتر تو راه رو تا حال. من بیشتر توی پذیرایی. وقتی که میخوای پروژه رو شروع کنی از اول همه تصمیماتو مشخص میگیری؟ پروژه چی؟ قبلش اول تصمیما رو همه رو میگیری، مثلا میدونی میخوای این کار کنم این کار کنم. خوابیدی؟ میفهمی چی میگم؟ یه پروژه دادن دستم. خب گفتن شاسکوی بیا این پروژه رو برای ما انجام بده. انجام میدم دیگه. چی؟ سوال دری بری آدم این کاریش میکنه دیگه. خب اول حواست به خودت، بعد به آدمای دور و برت؟ نه اول حواسم با آدمای دور و برم. بابا اینطوری نیستم. تو که منو میشناسی پتروس فداکار چرا خدایی هستی خیلی. حتی وقتی که یه دونه روتین روزانه بچینی بازم همجوری هر کاری بخوای میکنی عمل نمی‌کنی. روتین روزانه من وقتی که یه روتینی رو میچینم قشنگ بعد عین همونو برم جلو. اصلا حرف میزنی خیلی راجع به احساساتت؟ هیچ وقت حرف نمیزنی تو زندگیت؟ یه بارم ندیدم راجع به احساساتت حرف بزنی. اصلا داری احساسات دارم. بله چرا هیچ وقت راجع به احساساتت بیشتر تو رو کنترل میکنن یا تو بیشتر کنترل تو احساسات میکنی؟ یا تو بیشتر احساساتت رو کنترل میکنی؟ ایسی وسط بزن. در من چیم؟ میخوام بچه‌ای تو خونم ببینم کی شبیه منم. عکسم یه آقای خیلی لوزیه با کراوات. این که معلومه که تو چیزی.
اینتروورت نیستی، درونگرا نیستی، نه، برونگرا درونگرا نیست. بیشتر. انرژیت بیشتر غریزیه. خب مرسی. شخصیتت هم خیلی اسرتیوه، یعنی بیشتر آره من خودت تصمیم غلبه میکنم بر همه. خب ببین یه تومار راجبت نوشته که میتونی خب بخونی، میخونم. ولی از جایی که تو اگه کپشن اینستاگرام از 3 خط بیشترش چی نمیخونی میگی؟ من من شک دیروز دارم. داشتم کتاب واسه همین میخونم. من چی یه خلاصه‌ای میگم؟ از همه چی بهت میگم. خب با کتاب یه صلح و جنگ و دیروز تموم کردم. جنگ و صلح جنگ و با یه صلح. ایده ساده میتونی دنیا رو عوض کنی. من شک دارم ولی اینجوری بهت داره میگه. خب جدی ایده کمپینره، شخصیت میتونه دنیا رو عوض کنه. بچه‌ها یه کمپینره. ایده واقعا میتونه دنیا رو عوض کنه. خب جاز میوزیک دوست داری؟ نه زیاد. اینجا نوشته خیلی جاز میوزیک دوست داری. خب تو کنجکاوی، خیلی پر انرژی. خب تابلو بود دیگه، چیزی که آها، گفته بود همینا در میاد سختته دیگه. تمرکز کنی، خیلی. زیادی اصلا به چیزا فکر میکنی، آره. سریع استرسی میشی، خیلی. قشنگ انگزایتی خیلی داری، استرس دارم. خیلی احساساتی هستی. بچه‌ها کسی دیگه هستن مثلا استرسی باشن زیاد؟ آدمای دیگه که شبیه تو باشن چیه؟ رابین ویلیامز، آخه آره خیلی دوستشم دارم. خیلی رابرت داونی جونیور، مهم نیست. کیم نامجون، بچه با حالا مایکل اسکات من خیلی ناکن خیلی خدایی شبیه هم. خیلی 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 شبیه اسپایدرمن. اصلا بچه یعنی کلا معلوم بچه کدوم. من اصلا خیلی من همیشه وقتی اسپایدرمن نگاه میکنم این چند شبیه منه، شوخ قوی مهربون. چقدر کاراکترهای گوگلی جدی شبیه تو کیا بودی مثلا؟ ابلیس، ضحاک، مرلی منسون و اینا. همون به تو میخوره اونجوری باشی بیشتر. بچه ها شما بریم بزنین جدی. بچه شما بنویسین تو لطفاً که کامنت کدوم اگه بودین. این چی بودین که اصلا الان دارم میزنم قدش. خیلی دوست دارم کیا شبیه منه. اگه این چی بودین، اگه چند تا مورد مختلف 16 تا. خب بنویسین این بچه‌ها. جا از همه بالاترم. بچه‌ها خیلی دوست دارم. اسمامیه نمیدونم مسکناس ولی مرسی از اینکه ویدیو دیدین. زنگوله یادتون نره بچه‌ها. ساندرا بولیک، والت دیزنی، من و والت دیزنی یه ما دیدیم، کیانو ریوز، راسل برند، جی آبرامز. اصلا دیگه از من و کیانو ریوز و چیز نایس.